ما باید آماده باشیم برای اینکه تمام حزب الله یا بگن مرگ بر مصباح. این چیزیست که امام صادق به ما یاد دادی. امام باقر رضوان صلوات الله علیه فرمود یا جابر و علم یا جابر انک لا تکون لنا ولیا حتی لو اجتمع علیک اهل مصرک و قالوا انک رجل سوء لم یحزن کذلک. اگه میخوای شیعه ما باشی باید اینجور باشی که اگه تمام مردم جمع شدن و گفتن این آدم بدی است اصلا ناراحت هم نشی. لم یحزن کذلک ولو اجتمعوا علیک و قالوا انک رجل صالح لم یسر کذلک. هم جمع شدن گفتن زنده باد فلانی، هیچ خوشحال هم نشی. اگه اینجور شدی شیعه مایی. ما از این که بترسیم که یه عده از دوستانمون، بچه‌های نور چشمانمون، بچه‌های حزب الله اشتباهی بکنن یه حرفی بزنن، خب بزنن. اونا اگه نیتشون صالح است ثواب خودشون رو خواهند برد، به ما هم ضرری نخواهد رسید. اینجا مرکز مقاومت است.